اینجا بشین. فشارش خیلی بالا بود. پاشم که پیچ خورده. همین. کاش بالا 2 اتاق بسازیم. خونه رو بکنیم بیمارستان. چون 2 زنت نوبتی دارن میرن بیمارستان پسره. اینجوری دکتر 24 ساعته پیششونه. به نظرت خرجمون کمتر نمیشه؟ چی براتون بپزم؟ چی میل دارین؟ بگید من براتون میارم. شاهمیر واسه خونه یه خدمتکار بگی لطفاً. هوی خانوم، ما رسم نداریم خدمتکار بیاریم. عروسامون کار میکنن. چرا؟ دختراتون نمیتونن کار کنن؟ نه خیر، دختر مال خونه مردمه. واسه همین کار نمیکنه. عروسه که صاحب خونه میشه. میفهمی؟ لطفاً با من آروم صحبت کنین. من چند روزه دارم خیلی کوتاه میام. و در ضمن خیلی خوب میدونم که عروسا چقدر صاحب خونن. لازم نیست همیشه شما حرف آخر رو بزنین. از کجا معلوم که همه حرفاتون درست باشه؟ پاشو برو تو اتاقت. پاشو. تو ساکت باش، هیچی نگو. اون یکی زنتم پرو کرده بودی با این کارت. حالا هم نوبت اینه. تازه اولشه. یه روز مثل گرگ به هم حمله میکنه. مونا ساکت، برو تو اتاقت. میخوام یه چیزی بهت بگم. پاشو برو تو اتاقت لطفا. من درک نمی کنم چرا شما مردم مادر و خواهراتون رو ساکت نمی کنین؟ همیشه باید زن بدبخت سکوت کنه؟ منو ببین خانوم، من آزرا نیستم که شوهرشو ازش بدزدی و بزنی به چاک. منم آزرا نیستم. خب که شما به هم توهین کنین و منم ساکت بمونم. گوش کن دختر، اگه الان تو این 4 دیواری هستی همش از صدقه سری منه. اگه بخوام همین الان از این خونه بیرونت میکنم. فهمیدی؟ نه بابا، منم مفت و مجانی اینجا نیومدم. شاهمیر پول من و خرج عروسی دختر شما کرده. خب وظیفش بوده، چرا خرج نکنه؟ ها؟ فقط باید خرج تو بکنه؟ عروسی خواهرش بوده، در نبود پدرش اون سرپرست ماست. فکر کردی حالا که زنش شدی از خانوادش دست میکشه؟ تو کی باشی که بخوای منت بذاری؟ منم زنش هستم. باید بگم که زن دوم چیزی نیست جز پشیمونی. کافیه دیگه. لازم نکرده فوری جواب این حرفو بدی. لطفاً بیا بریم. میخوام باهات حرف بزنم. بیا برو تو. لطفاً بذار کنار. همین مرده مثل تو هستن که زناشونو پر رو میکنن. لازم نیست هی بگی لطفاً. موهای این بیچشم رو بگیر و بکشونش تو اتاق که بچه منم سیق بشه و تمومه ها. بعدش هم شما و دختراتون پولشو خرج کنین. چرا خرج نکنم؟ من مادرشم. مادر بودن به این معنی نیست که خونشو بکنی توی شیشه. از خونه من گم شو، بیرون زود باش. نه خیر نمیرم. اینجا خونه شوهرمه. لطفاً بسه. حداقل مامان شما ساکت باشی. آفرین شاه میرا، آفرین. مادرتو تنها گیر آوردی، با زنت همدست شدی که عذابم بدی. تو میتونی ساکت چی؟ برو تو اتاق. بس دیگه. برو. هیچ جا نمیرم. این حرفایی که امروز به هم زدین رو بار آخرتون باشه. دفعه بعدی که خواستین به هم توهین کنین یادتون نره که منم توی دهنم زبون دارم. اون قشقرقی که آزرا راه انداخت من بهترشو بلدم. دیگه نبینم به خاطر عروسین با شاهمیر به هم تیکه بندازین. شما خیلی پاک و معصومم نیستین. یه چیز دیگه، اینو فراموش نکنین که من برعکس آزرا خوب بلدم چجوری حق و حقوقمو پس بگیرم. بس دیگه. به مامان بی احترامی نکن. چیه؟ تو به مامانت بگو احترامشو نگه داره. چون من نمیتونم جلوی زبونمو بگیرم. یه چیزی میگم شر به پا میشه. معذرت میخوام. لازم نیست جذبه به خرج بدی. من نمیتونم کلفتی این خونه رو بکنم. براش خدمتکار استخدام کن. دختراش برن تفریح و عروساش کارای خونه رو انجام بدن.
مادرایی مثل شما فقط به فکر دختراشون هستن و تمام. نمیتونی خوشحالی پسرتو ببینی؟ قبل از اینکه بخوای برای من قلدر بازی در بیاری یه چیزی رو خوب به یاد داشته باش. به من یکی نمیتونی زور بگی. کافیه دیگه.